منشأ حیات بر روی زمین از اسرارآمیزترین پدیده‌هایی است که در طول تاریخ ذهن بشر را به خود مشغول کرده است. این پدیده آنقدر اسرارآمیز و پیچیده است که حتی برخی از دانشمندان را به فکر جستجوی عامل آن در آسمان‌ها و خارج از مرزهای منظومه شمسی انداخته است. اما تاکنون هیچ نشانه‌ای از حیات در خارج از کره زمین به دست نیامده است. تا به حال دانشمندان نظریه‌ها و مکانیزم‌های مختلف بسیاری در مورد پیدایش حیات ارائه کردند. نظریه‌هایی که بسیار متنوع و گاه متضاد می‌باشند. سازمان FBI که از یافتن راز حیات توسط دانشمندان ناامید شده اعلام کرده که هر یک از شهروندان که از این پدیده عجیب اطلاعاتی در دست دارند به این سازمان گزارش دهند. اطلاعات شهروندان محرمانه خواهد ماند. گرچه این یه شوخی بیشتر نبود، اما حقیقت اینه که دانشمندان تاکنون از ارائه مدلی قابل قبول از پیدایش حیات بر روی زمین عاجز بودند. در واقع هیچ مدلی که با تمامی داده‌ها سازگاری داشته باشه در دست نیست. امروز ما می‌خوایم ذره‌بینمون رو برداریم و در اعماق تاریخ زمین به دنبال ردپای این اتفاق بگردیم. تا اواخر قرون وسطی تفکر عامه مردم بر مبنای پدید آمدن موجودات زنده به شکل خلق الساعه بوده. آنها تصور می‌کردند کرم و حشرات درون میوه‌های پوسیده به خودی خود پدید آمده و مگس به همین صورت از گوشت گندیده و عقرب از درون خشت خام ایجاد می‌گردد. در نیمه دوم قرن 17 دانشمندان با آزمایش‌های بسیار نادرست بودن این باور را اثبات کردند. با اختراع میکروسکوپ دانشمندان به وجود موجودات بسیار ریزی که در تمام طبیعت وجود دارند پی بردند و بار دیگر تئوری خلق الساعه بودن برای این موجودات مطرح شد. این بار لویی پاستور در قرن 19 اثبات کرد که تمامی موجودات میکروسکوپی از تکثیر موجودات مشابه خود پدید می‌آیند و برای همیشه بر این باور غلط خط بطلان کشید. حاکمیت نظریه پاستور بر جامعه علمی چنان قوی بود که چارلز داروین نظریه پرداز فرضیه انقلابی تکامل جرأت مخالفت با اون رو نداشت. داروین معتقد بود که همه موجودات حاصل تکامل موجودات ساده تر قبل از خودند. اما به این سوال که ساده ترین موجود یا موجودات چگونه ایجاد شدند پاسخی نداد. چارلز داروین در نامه‌ای به دوست خود می‌نویسه که حیات احتمالاً در برکه‌ای کوچک و گرم مملو و از مواد عالی مانند آمونیاک، نمک‌های اسید فسفوریک، حرارت، نور و الکتریسیته آغاز شد. آفرین، هالدون، میلر، فاربس و صدها دانشمند دیگر سالیان دراز بر اساس نظریه داروین روی تئوری‌های پیدایش حیات از درون دنیای کانی تحقیق کردند. اما مشکلات همچنان فراوان. سلول‌های جانداران امروزی بسیار تکامل یافته بوده و از هزاران ماده پیچیده تشکیل شده‌اند. واضح است که تمامی این مواد در سلول‌های اولیه وجود نداشته. تعداد آنها بسیار محدود بوده، اما باید فهمید که همین تعداد محدود چگونه ایجاد شده و در کنار هم قرار گرفته. وقتی قرار یک ترکیب عالی از مواد پیچیده حیاتی به وجود بیاد، باید شرایط آزمایشگاهی بسیار دقیقی فراهم باشه. اما مشکل اینجاست که ما حتی شرایط کلی زمین اولیه رو هم نمیدونیم. چه موادی وجود داشتن و چه بر سر اونها اومده. دکتر کریم رستگار پیدایش حیات بر سطح کره خاکی را از زاویه جدیدی مورد بررسی قرار داده است. بدون دونستن شرایط دقیق حاکم بر زمین اولیه نمیتونیم مدل روشن و کاملی رو برای پیدایش مواد اولیه حیات پیشنهاد کنیم.
بنابراین لازم بود ابتدا مدل دقیقی رو برای شرایط فیزیک و شیمیایی زمین اولیه طراحی کنیم. نظریه‌ای که در حال حاضر در مورد چگونگی به وجود آمدن منظومه شمسی و زمین وجود داره، یعنی نظریه کانت-لاپلاس، دارای تناقضات و ابهاماتی است که نمیتونه پاسخگوی بسیاری از سوالات باشه. اغلب فرضیات موجود در مورد وضعیت زمین اولیه بر پایه نظریه کانت-لاپلاس استوارند. بر اساس این نظریه زمین از تجمع میلیون‌ها شهاب سنگ به وجود آمده است. اما شواهد بسیاری نشون میده این تئوری اشکالات زیادی داره. یکی از مهمترین شواهد شرایط اکسیدواحیایی زمین در گذشته و حاله. ما اینجا یه تکه فلز سدیم داریم، یه ماده احیا کننده قوی. سرنوشت این عنصر به محیط اطراف اون بستگی داره. من تکه‌ای از سدیم رو در ظرفی از نفت سفید میندازم. نفت هم یه ماده احیایی قویه. بنابراین سدیم تا مدت‌های زیادی در این محیط احیایی بدون تغییر باقی میمونه. اما آب نسبت به سدیم یک ماده اکسید کننده است. کافی مقداری از سدیم رو در آب بندازیم. اوه، دیدیم که سدیم به سرعت اکسید شد. این همان اتفاقی است که برای کره زمین افتاده. اعماق کره زمین شامل گوشته تحتانی و هسته از مواد شدیداً احیایی تشکیل شده است، اما مواد گوشته فوقانی و پوسته اکسیدی هستند. این موضوع و شواهد متعدد دیگری به ما نشون میدن که زمین اولیه از دو گروه مواد احیایی و اکسیدی در دو مرحله مجزا تشکیل شده. یعنی ابتدا زمین اولیه شکل گرفته که احیایی بوده، اما در مراحل بعد مواد اکسید کننده بر سطح زمین فرو ریختن و باعث اکسید شدن سطح زمین شدن. این موضوع با تئوری کانت-لاپلاس که اکنون مورد قبول اغلب دانشمندان تناقض داره، چرا که شهاب سنگ‌ها عمدتاً از مواد نسبتاً اکسیدی تشکیل شدن. بنابراین بر اساس تئوری کانت-لاپلاس باید انتظار داشته باشیم که ترکیب کلی زمین نسبتاً اکسیدی باشه، در حالی که این چنین نیست و ترکیب کلی این سیاره غیر از لایه نازک پوسته و گوشته فوقانی غالباً احیایی بوده. بعد تا در اعماق زمین میتوان مقادیر زیادی از فلزات آزاد رو یافت. منظومه خورشیدی از درون یک توده گرد و غبار بزرگ به نام سحابی خورشیدی تشکیل شده است. دکتر رستگار معتقد است که انفجار یک سوپرنووا قطعه بزرگی را به سوی سحابی خورشیدی شلیک کرده است که در مداری بیضوی درون سحابی به حرکت درآمده است و در اثر جذب ذرات سحابی بزرگ شده، سپس به دلیل مقاومت گازها حرکت مداری آن کند شده و به شکل مارپیچ به سمت مرکز سحابی سقوط می کند. او در مرکز تحقیقاتی خود سقوط این جرم عظیم را به مرکز سحابی شبیه سازی کرده و امکان تقسیم شدن قطعه اولیه به سیارات گوناگون را به وسیله رایانه نشان داده است. امروزه دانشمندان میدونن که زمین پس از شکل‌گیری در دو دوره متوالی مورد حمله شهاب سنگ‌ها و دنبالدارها قرار گرفته. دوره اول دوره حمله شهاب سنگ‌ها بوده، دوره‌ای که در اون شدت برخورد بیشتر بوده و طول دوره کوتاه‌تر بوده و به تدریج از تعداد شهاب‌ها کاسته شده. اما دوره بعدی متعلق به دنبالدارهاست، دوره‌ای که خیلی طولانی‌تر بوده و نیمه عمری معادل با 150 میلیون سال داشته. به دلیل اکسیدی بودن شهاب سنگ‌ها و خصوصاً دنبالدارها، ترکیب جو زمین اولیه به تدریج تغییر میکنه و از ترکیبی کاملا احیایی به ترکیبی اکسیدی تر میرسه. بر اساس تئوری ما درجه احیای زمین اولیه تقریبا معادل با هیدروژن خالص بوده، اما در طول زمانی که ما اون رو به 4 دوره تقسیم کردیم، ترکیب جو زمین تقریبا به درجه اکسیدی آب میرسه. آب اگرچه از نظر اکسیدی خنثی‌ساز، اما نسبت به زمین اولیه بسیار اکسیدی تره. مدل پیشنهادی دکتر رستگار برای تشکیل منظومه شمسی از جهات زیادی متفاوت با تئوری‌های قبلیه. در قسمت دیگه‌ای از همین برنامه به جزئیات دقیق این مدل خواهیم پرداخت.
اما در ادامه میخوایم بدونیم که این مدل پیشنهادی جدید کمکی به حل معمای حیات خواهد کرد. در مورد تولید مواد حیاتی برای پیدایش حیات اولیه، مشکل بزرگی که وجود داره اینه که ایجاد یک سلول زنده به مواد مختلفی مانند DNA، RNA، فسفولیپیدها و پروتئینها نیاز داره. ما در آزمایشگاه بسیاری از این مواد رو میتونیم به وجود بیاریم، اما تولید هر کدوم از این مواد به یه شرایط ویژه‌ای مانند دما و شرایط احیای مشخصی احتیاج داره. به عنوان مثال به هیچ وجه نمیشه یک قند رو در همون شرایطی که برای تولید اسید چرب لازم هست تهیه کنیم. اما نکته عجیب آن است که در ایجاد یک سلول اولیه، هرچند ساده، تمامی این مواد در یک محیط تولید و ترکیب شدند. قندها رو در آزمایشگاه از فرمالدهید در محیط آبی نیمه اکسیدی میتوان تولید کرد. اما برای تولید اسیدهای چرب نیاز به ترکیبی معین از گازهای احیایی مانند متان، مونوکسید کربن و کاتالیزور آهن در حرارت بالا می باشد. می بینیم که شرایط تشکیل این دو بسیار متفاوته. اما میلیاردها سال پیش، در زمانی که همه این مواد در کنار هم قرار گرفته و اولین سلول را تشکیل دادند، شرایط محیط اطراف چه بوده است؟ این رازی است که تاکنون هیچ یک از نظریات رایج نتونستن جواب قانع کننده و کاملی برای اون پیدا کنند. اما در مدل پیشنهادی دکتر رستگار این امر امکان پذیره، چون دما و درجه اکسیدی شدن جو زمین به تدریج تغییر میکنه و به همین خاطر طیف وسیع از مواد میتونن به وجود بیان. حالا بهتر نگاه دقیق‌تری به وقایعی که در ابتدای پیدایش زمین رخ داده بندازیم. داده‌های کنونی نشان می‌دهد که بیش از 99% جرم سحابی اولیه را هیدروژن و هلیوم تشکیل می‌داده. جرم اکسیژن که در مقام سوم قرار دارد، تنها 1/1000 هیدروژن بوده است. مقدار عناصر دیگر آنقدر کم بوده است که جرم مجموع همه آنها 70% جرم اکسیژن بوده است. ترکیبی کاملاً احیایی. در سحابی خورشیدی اکسیژن بسیار کم و عمدتاً به صورت ترکیب با کربن، هیدروژن، گوگرد و سیلیسیوم بوده است. در واقع نسبت آب به مونوکسید کربن به غیر از اطراف سیارات بسیار بزرگ کمه. زمین اولیه در محیطی کاملا احیایی و فاقد آب شکل گرفت. جرم این زمین 80 تا 90% زمین کنونی بوده است. خورشید اولیه 4 میلیارد و 570 میلیون سال پیش در مرکز سحابی خورشیدی شکل گرفت. تولد این ستاره با آتشبازی عظیمی همراه. تاتوری مرحله‌ای از تکامل ستارگان خورشیدگونه است. در مرحله آخر تجمع سحابی، واکنش‌های هسته‌ای در مرکز آن شروع شده باعث انفجار تاتوری می‌گردد. طی این انفجار بادهای شدیدی از سمت خورشید شروع به وزیدن می‌کنند. این بادها در دو قطب ستاره، دو ستون عظیم از شعله و در سطح استوایی دیسکی از گرد و غبار ایجاد می‌کنند. این دیسک به تدریج گسترش یافته سیارات منظومه را تا دورترین نقاط در می‌نوردند. با عبور از اطراف زمین، جو اولیه آن کنده شده و از بین می‌رود. از این زمان فعالیت هسته خورشید، قلب تپنده منظومه شمسی، آغاز می‌شود. پس از مرحله تاتوری، بارش هزاران شهاب سنگ بر سطح زمین مانند یورش سوار نظامی قدرتمند آغاز می‌گردد. انرژی حاصل از برخورد این عرابه‌های عظیم میدان جنگ را چنان گداخته می‌کند که سطح سخت شده زمین مجدداً ذوب شده و دریایی از مواد مذاب سراسر آن را می‌پوشاند. ترکیب شهاب‌سنگ‌ها نسبت به زمین اولیه اکسیدی بود و درصد مواد اکسید کننده مثل آب و املاح اکسیدی در اونها نسبتاً زیاد بوده. با بارش شهاب‌سنگ‌ها ترکیب سطح زمین به تدریج اکسیدی شده و جرم و افزایش پیدا کرده. پس از اندکی آرامش نسبی نوبت به حمله پیاده نظام می‌رسد. غول‌های یخی آرام گرفته در مرزهای منظومه شمسی در طول صدها میلیون سال بر زمین جوان فرو می‌آیند. دنباله‌دارها که حدود 50%
جرم آنها را آب تشکیل می‌دهد، ترکیب سطح کره زمین را به کلی دگرگون می‌کند. برخی از دانشمندان میزان کل آبی رو که از طریق برخورد دنبالدارها به زمین وارد شده رو بیش از 50 برابر کل آب اقیانوس‌های کنونی می‌دونن. این آب با مواد احیایی سطح زمین ترکیب شده و باعث اکسیده و هیدراته شدن پوسته کره زمین میشه. آب میتونه باعث اکسید شدن مواد احیایی بشه. سوختن سدیم رو که به خاطر دارید. اینم یه نمونه دیگه. اکسیژن آب با آهن گداخته ترکیب شده و هیدروژن آزاد میشه. با آزاد شدن هیدروژن و دیگر گازهای احیایی از سطح زمین، جوی احیایی اطراف کره زمین رو فرا میگیره. اما جاذبه زمین اون اندازه نیست که بتونه هیدروژن سبک رو اطراف خودش نگه داره و این ماده به تدریج از جو خارج میشه و در طی زمان نسبت اکسید به احیایی جو افزایش پیدا میکنه. تغییر تدریجی جو کره زمین میتواند باعث ایجاد مواد عالی بسیار گوناگونی گردد. خب نظر قابل تعمقی به نظر میرسه، اما اینجا یه مشکل دیگه وجود داره. این درسته که عوض شدن تدریجی شرایط محیطی میتونه مواد مختلفی رو ایجاد کنه، ولی باید در نظر گرفت که این تغییرات در کره زمین طی صدها میلیون سال انجام شده، در حالی که مواد عالی مخصوصاً در محیط آبی معمولاً دوام زیادی ندارن و به زودی تجزیه میشن. پس چطور میتونیم تصور کنیم که همه این مواد در یک زمان و در یک مکان واحد قرار گرفتن و حیات رو پدید آوردن؟ اگر شرایط جوی و زمین شناسی اولیه رو به دقت بررسی کنیم، متوجه این نکته بسیار جالبی میشیم. و آن این است که در جو متغیر اولیه از نظر دما و ترکیبات شیمیایی مواد عالی دائما ایجاد شده و به وسیله بارش‌های گلولای یا بارش‌های اسیدی بر روی زمین فرود می‌آیند تا در طبقات رسوبی ذخیره شوند و از تجزیه در امان بمانند. درست همانطور که یک کارخانه پتروشیمی مواد عالی را ایجاد کرده و آنها را در انبار ذخیره می‌کند تا در شرایط لازم از آنها استفاده کند. البته این ساختار کریستالی گلروس است که مواد عالی ایجاد شده را در درون خود حفظ کرده و آنها را از تجزیه در امان نگه می‌دارد. کوهی رو که مشاهده می‌کنید بخشی از سازند آسماریه. این سازند مربوط دوران سوم زمینشناسی بوده و سنی در حدود 30 میلیون سال داره. این واحد سنگی در زمان رسوبگذاری حاوی مواد عالی بسیار زیادی بوده. این مواد عالی پس از میلیون ها سال تبدیل به نفت شدن و برای همین ما میتونیم در اعماق از این نفت‌ها استفاده کنیم. دلیل حفظ شدن این مواد عالی وجود یک سری سازندها و واحدهای سنگی است که به دلیل خواص فیزیکی خودشون مانع از تجزیه شدن عناصر عالی میشن. در اینجا سازند مارنی رازک رو میبینید که این فرایند رو انجام داده و باعث شده تا مواد عالی برای میلیون ها سال حفظ بشن و به عنوان یک سنگ پوشش شناخته میشه. در صورتی که این مواد و این واحدهای سنگی این گونه عمل نکنند، مواد عالی پس از میلیون ها سال ممکنه تجزیه بشن و از بین برن. بر اساس نظریه دکتر رستگار، مشابه چنین مکانیزمی در ابتدای پیدایش زمین نیز برای ذخیره مواد عالی که در هر دوره ایجاد می شده وجود داشته. در هر دوره مواد عالی معین ایجاد شده و در طبقه روی طبقه قبلی انبار شده است. در طی این 4 دوره تکامل شیمیایی کره زمین شکل می گیرد و همراه با آن زمین به تدریج سرد شده و از حالت احیایی به سمت اکسیدی می رود. به دلیل همین تغییر تدریجی این دوران را می توان دوران گذار یا ترانزیشن زمین اولیه نامید. دوران گذار بلافاصله بعد از شکل‌گیری پوسته اولیه زمین شکل میگیره. در این دوران تکامل شیمیایی زمین 4 مرحله رو میتونید دید. در هر یک از این مراحل جو زمین دارای درجه حرارت، درجه اکسیداسیون و ترکیبات گازی معینیه. به تدریج درجه حرارت افت کرده و درجه اکسیداسیون بالا میره تا اینکه به درجه اکسیدی آب میرسه. در هر یک از این مراحل مواد عالی معینی که برای تشکیل حیات لازمن ایجاد میشن.
انطباق این مدل تکامل شیمیایی با حقایق ثبت شده زمین میتواند بسیار هیجان انگیز باشد. از بین هزاران ماده شیمیایی که تا به حال در تاریخ زمین به وجود آمده، ما به دنبال چگونگی ایجاد اجزای 3 ماده بسیار مهم، یعنی پروتئین‌ها، فسفولیپیدها و اسید نوکلئیک هستیم. این مواد از 6 جزء اساسی تشکیل می‌شوند: اسیدهای چرب، اسیدهای آمینه، تریگلیسیرید، فسفات‌های فعال، قندهای 5 کربنی و بازهای عالی. 6 ماده‌ای که قطعات پازل ما رو برای کشف معمای حیات تشکیل میدن. مکعب حیات، ساده‌ترین شکل حیات، به وجود حداقل این 6 ترکیب عالی نیازمند است. دکتر رستگار در مدل خودش دوران تکامل شیمیایی زمین رو از پیدایش تا ایجاد نخستین سلول به 4 قسمت تقسیم میکنه و معتقد در هر دوره بر اساس اتفاقاتی که رخ میدن و شرایطی که پیش میان تعدادی از مواد عالی مورد نیاز حیات به وجود میان. دوره اول، خاک سیاه چرب. با کاهش ریزش شهابسنگ‌ها و شروع بارش دنبالدارها، سطح زمین به تدریج سرد و سخت میشه. برخورد شهابسنگ‌ها با این سطح سخت و همینطور برخورد دنبالدارها با جو زمین موجب ایجاد گردوبار غلیظ در اطراف زمین میشه که ریزش اونها بر روی این سطح باعث ایجاد لایه‌ای از غبار گرد و خاک نرم میشه. با توجه به شرایط احیایی این جو، امکان ایجاد هیدروکربن‌ها بر اساس نظریه آبلسون در این شرایط وجود داره. آبلسون از دانشمندان علم منشأ حیات معتقد بود که در جو کره زمین مونوکسید کربن و هیدروژن در اثر واکنشی به نام فیشر-تروپش با یکدیگر ترکیب و هیدروکربن‌ها را به وجود آوردند. بر این اساس 2 دانشمند دیگر به نام یوری و هالدون اظهار داشتند که احتمالاً جو اولیه ترکیبی احیایی داشته است. اما نظریه یوری و هالدون با تئوری کانت-لاپلاس تناقض داره. بر اساس تئوری کانت-لاپلاس زمین از تجمع شهابسنگ‌ها تشکیل شده و شهابسنگ‌ها اغلب کندریتی و اکسیدی هستند. پس اگر زمین از تجمع اونها شکل گرفته باشه، باید دارای جوی اکسیدی باشه. دکتر رستگار با نقض تئوری کانت-لاپلاس و ارائه تئوری جدید خود بر احیایی بودن جو اولیه مطابق نظر یوری و هالدون صحه می‌گذارد. در مخازن بزرگ کارخانجات پتروشیمی گازهای احیایی با هم ترکیب میشن و مواد اولیه این محصولات رو به وجود میارن. همون گازهایی که در جو اولیه زمین وجود داشتن. در این مخازن واکنشی موسوم به فیشر-تروپش انجام میگیره که طی اون از ترکیب مونوکسید کربن و هیدروژن مواد عالی هیدروکربنی به وجود میان. اما آیا چنین واکنشی در جو اولیه هم صورت گرفته؟ انجام واکنش فیشر-تروپش به 3 عامل بستگی داره. اول وجود جوی احیایی حاوی هیدروژن و مونوکسید کربن، دوم دمای زیاد، سوم کاتالیزورهای آهن و نیکل آزاد. اما دانشمندانی که بر اساس تئوری کانت-لاپلاس جو زمین اولیه رو اکسیدی میدونن، بر این باورند که در چنین جوی فلزات آزاد نمیتونن در هوا معلق باشن، چون به سرعت اکسید میشن. اما بر اساس تئوری جدید ما، جو اولیه هم گرم هم سرشار از گازهای احیایی و از طرفی در اثر برخورد شهابسنگ‌ها و دنبالدارها غباری از آهن، نیکل و سیلیسیوم در جو پراکنده میشه که به علت احیایی بودن اون این عناصر میتونن به صورت آزاد در جو باقی بمونن و اکسید نشن. این فلزات آزاد میتونن به عنوان کاتالیزور در واکنش فیشر-تروپش شرکت کنن. بنابراین با افت دمای زمین داغ اولیه به زیر 600 درجه کلوین، تولید هیدروکربن ها از هیدروژن و مونوکسید کربن آغاز میشه. حرارت جو و تابش خورشید اولیه که اشعه ماورای بنفش بیشتری نسبت به امروز داشته، انرژی لازم برای این واکنش را فراهم می‌کند. در این مرحله جو زمین بیشتر از گازهایی چون هیدروژن، مونوکسید کربن و متان تشکیل شده و مقدار کمی از گازهای دیگر به همراه گرد و غبار در جو وجود دارند. در چنین جوی شرایط برای ایجاد انواع هیدروکربن‌های رشته‌ای و حلقوی ایجاد می‌شود. اما با توجه به حرارت سطح زمین، هیدروکربن‌ها با رشته‌های طویل روی زمین باقی مانده
و سبکترها به جو بازگشته و مجدداً وارد واکنش فیشر تروپش می شوند تا به رشته‌های طویل تبدیل گردند. در این واکنش‌ها امکان ایجاد رشته‌هایی که کمتر هیدروژنه باشند مثل الکل‌ها و اسیدهای چرب نیز وجود دارد. اسیدهای چرب در دوره‌های بعد به مواد مهمی مثل لیپیدها و فسفولیپیدها تبدیل میشن و قطعه‌ای از پازل معمای مواد حیاتی رو شکل میدن. هیدروکربن‌ها، آلدهیدها و اسیدهای چرب همراه با گرد و غبار موجود در جو به مانند برف سیاه بر روی زمین داغ که پوشیده از خاک نرم است فرود آمده و لایه‌ای از خاک چرب ایجاد می‌کنند. این لایه سراسر کره زمین را می‌پوشاند. به این ترتیب دستاورد دوره اول اسیدهای چرب